السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جناب معصومہ کے گھر سے یعنی بیت النور سے لے کر یہ کاروان خادمین حرم کا حرم مطہر تک جا رہا ہے۔ آج شہادت حضرت فاطمہ معصومہ 10 ربیع الثانی 2025۔ سیدتی یا حضرت کریم، سیدتی یا حضرت کریم، کرامت مخلوقات معلومه، حرم چقدر لمه دنیای دنیای احسانی، زهرای ایرانی، زینب حضرت سلطانی، درسته که دلم پر از گناهی، درسته نوکر تو یا حضرت کریم سیدتی، یا حضرت کریم سیدتی، همه جواب بدن خیر ببینید. این الواز رو نگهدار برای لحظه ای که کسی کنار نیست. سیدتی یا حضرت کریم سیدتی، یا کرامت از لطف نگات معلومه، تو همه چقدر دلم آرومه، من همه نسلیم و به تو مدیونم، ایرانی زینب سلطانی، درسته که دلم پر از گناهه، درسته نوکر تو روزیانه، تا وقتی زیر سایه تو باشم، چادر فاطمه برام پناهه، سیدتی یا حضرت کریم سیدتی، یا حضرت کریم سیدتی، همه جواب میدن یا نه؟ یا حضرت کریم سیدتی، یا حضرت کریم سیدتی، یا حضرت کریم جانم، یا حضرت کریم سیدتی، یا حضرت کریم سیدتی، یا حضرت کریم یا حضرت سیدتی، یا حضرت کریم یا حضرت کریم سیدتی، یا حضرت کریم